امروز اکثر مسلمانان سراسر جهان با برگزاری جشن عید فطر ماه رمضان را به پایان بردند. جشن عید فطر در کشورهای جنگ زده و فقر زده خاورمیانه با آرزوی توقف جنگ و برقراری یک صلح پایدار همراه بود. پروانه هدایت گزارش می‌دهد. مردم ایران پس از سالها برای نخستین بار مراسم عید فطر را بدون تحریم‌های اقتصادی جامعه بین‌المللی و به دور از جنجال بحران هسته‌ای جشن می‌گیرند. در عراق بازارهای رنگارنگ و چراغانی بغداد همراه با جمعیت انبوه مردم با وجود حمله‌های مرگباری که هر روز در چند قدمی به انتظار ایستاده به استقبال جشن عید فطر رفتند. العراق بلد بلد الحضاره بلد السلام. عراق مهد تمدنه، مردم مسالمت جویی داره. بیاری خدا ما تروریست را از بین میبریم. ما مردم عاشق زندگی هستیم و طرفدار صلح و آرامشیم. اشرف غنی رئیس جمهوری افغانستان به مناسبت فرارسیدن عید فطر بار دیگر به مردم قول داد دولت با تمام توان صلح و آرامش را به کشور جنگ زده ایشان برخواهد گردان. ما به عنوان یک دولت و ملت مسئول و صلح‌جو همیشه آرزوی صلح را داشتیم و تمام تلاش خود را برای پایان دادن به جنگ و خشونت‌ها در کشور خالصانه انجام دادیم و هنوز هم از طرف ما دروازه برای آنانی که میخواهند از کنترل بیگانگان خارج شده و به زندگی صلح‌آمیز برگردند باز است. امروز سراسر سرزمین فلسطینی ها نیز همراه با رهبرانشان محمود عباس رئیس تشکیلات خودگردان فلسطینی و اسماعیل هنیه رهبر حماس شاهد برگزاری مراسم جشن عید فطر بودند. فعالیت های شهرکسازی غیر قانونی است، پشتوانه حقوقی ندارد و باید متوقف شود. این درخواست ماست. در سوریه دولت جشن عید فطر را به دور از شهروندان خود و در انزوا برگزار کرد. میلیون ها شهروند سوریه با وجود مصائب ناشی از جنگ در کشور بیگانه به استقبال عید فطر رفتند. به خاطر بچه هام، برای اینکه اونا بتونن درس بخونن و آینده بهتری داشته باشن دیگه به برگشتن فکر نمی کنن. مراسم جشن عید فطر در بسیاری دیگر از کشورهای مسلمان و غیر مسلمان جهان از جمله مصر، لبنان، بنگلادش، پاکستان، عربستان سعودی، ترکیه، چین، بوسنی، مالزی و تاتارستان هم برگزار شد. پروانه هدایت، صدای آمریکا.